قاپک مخفی فیلتابی جزو تکنیک های اوتکوتوره و یاد گرفتنش برات واجبه. ناصر مقدم جو. مواد لازم برای دوختن این قاپک مخفی: یک عدد مشتری با کلاس که قدر کارتون رو بدونه، یک عدد سجاف، 2 دونه آستر به پهنای 6 سانت و به طول دلخواه و یه دونه پیش خود لباسه. اینطوری شروع میکنیم که سجاف رو بعد از اینکه لایی زدیم 2 سانت از بالای یقه میایم پایین، یک علامت میزنیم. 2.5 سانت از سجاف، از این مرکز سی افتون میایین جلوتر، یه خط صاف میکشید تا جایی که ارتفاع قاپکتون میخواید که باشه و آخرین دکمه پایین لباستون بشینه. آستر رو بهتر جنسش رویال باشه، زیاد ضخامت نداشته باشه. میذارید مماس میکنید با خطی که کشیدید، بالا 1 سانت و نیم 2 سانت اضافه میذارید. از این علامتی که زدید شروع میکنید به دوختن. ولی درزتون رو نیم سانتی یا 1 سانتی نگیرید به هیچ عنوان. درزتون رو باید نهایتاً 2 میلیمتری بگیرید. من دارم با پارچه های رنگ مخالف میدوزم و با نخ رنگ مخالف که قشنگ دیده بشه براتون. دقت کنید به دوخت من، ببینید همینقدر که میبینید باید ظریف دوخته بشه. این قاپک مخفی در کلاس 15 مجازی آموزش داده شده که من تو اون کلاس 4 تا قاپک مخفی کلا آموزش دادم که هر کدوم از اینها تقریبا میشه گفت که جز تکنیک‌های فراموش شده هستش، چون هر کسی دیگه از این تکنیک‌ها استفاده نمی‌کنه برای دوخت. دقت کردی چقدر ظریف دوخته شد؟ چرا استفاده نمی‌کنن؟ به 2 دلیل. یک، خیلی کار سختیه و هر کسی حاضر نیست این اجرا رو بزنه روی لباس‌هاش. 2، هر مشتری ارزش دوخت این نوع تکنیک ها رو نمیدونه و بابتش پول نمیده، مگر اینکه شما تبلیغات کاملی کرده باشید، اطلاع رسانی و آگاهی مشتریتون رو بالا برده باشید که مشتری بفهمه شما داری براش شخصی دوزی میکنی در حدی که لنگش رو هیچ کجا پیدا نخواهد کرد. این نکته خیلی مهمه. به خاطر همینه که اکثرا این تکنیک هایی که حالا ما تو ایران بهش نمیگیم اوتکوتور، چون اوتکوتور برای اروپا هستش. اوتکوتور خب به معنای شخصی دوست هستش، ولی این تکنیک ها خیلی خوبه اگر یاد بگیرید، باعث میشه که کاملا متمایز بشید از خیاط های دیگه. خیلی کار با کلاسیه این قاپک که معمولا برای کددوزی خیلی استفاده میشه. این رو قبل از اینکه من قیچی بزنم حتما اتو میکنم که صافش. اتو زدم آوردم، الان میخوام چرتشو بزنم. دقت کنید چی کار میکنم. کلا فاصله بین این 2 تا دوخت من 3 میلیمتر. خیلی کار حساسیه، پس خیلی با دقت اینو قیچی کنید. حتی دوختن دکمه توی این قاپک مخفی خیلی مهمه. یعنی نکتهش فقط تو دوخت این قاپک نیست، توی دوخت دکمهش هم هست. اگر شما دکمه رو 2 میلیمتر جا به جا بدوزید بین قاپکتون باز وای میسته، چون خیلی کار حساسیه. هر کسی از این جور تکنیک ها استفاده نمیکنه، ولی کسی که میتونه از این تکنیک استفاده بکنه قطع به یقین میتونه توانایی خودش رو به رخ رقیب‌های خودش بکشه و لباسی میدوزه که به رقیب‌ها و همسایه‌های خودش میگه که حالا اگر میتونید حالا بیایید کپی بکنید. مثل فیلتاب
تا ته قیچی کردم، چرتاشو زدم. دقت کنید مثل دقیقاً گوشه‌های جیپ فیلتاپ که توی پست‌های قبلی آموزش داده بود. دوختش خیلی ساده است، به شرط اینکه قلقش رو فهمیده باشید و این برنامه رو تا آخر نگاه بکنید. این طرف که نزدیک CF تون هستش به این حالت باید نیش بخوره. دوخت نیش ما بهش میزنیم برای محکم کاری و تمیز دوزیش. چون 2 میلیمتر بیشتر درز نگرفتیم احتمال در رفتنش خیلی زیاده، پس حتما باید دوخت نیشش رو بهش بزنید که محکم کاریتون انجام بشه. قشنگ دقت کن ببین چقدر ظریف دوختشو زدم. میلیمتریه. چطوری میتونی این دوخت رو انجام بدی؟ در چند تا پست قبلی من تمرین هایی رو براتون ارسال کردم که در مورد کنترل چرخ خیاطی بود. اگر اون تمرینات رو انجام داده باشی به راحتی میتونی این دوخت ها رو بزنی و کنترل کنی. برای طرف مقابل این طرف که نیش خورد، این طرف رو ما پایه میزنیم. دقت کن قشنگ آسه رو برمیگردونم زیر، یک پایش میکنم نیم سانت، خیلی ظریف. خب حالا روی این رو دوخت میزنم. این دوخت رو هم که زدی میایم سراغ گوشه هاش، مثل فیلتاپ میمونه. گوشه هاش رو رد میکنید میدید میره تو. دقت کن خیلی باید این گوشه هاش رو تمیز در بیاری. اضافه هاش رو رد میکنی زیر، قشنگ با سوزن درشت. انگشت 11 رو یادتونه دیگه، پستشو گذاشتیم تو کلاس 14 آموزششو دادم. انگشت 11 ما خیاط ها. بعد از اینکه این گوشه رو عین فیلتاپ صاف کردید برمیگردونید، از پشت بست میزنید. خیاط های مبتدی خیلی خوبه روی این کلید تمرین بکنن، یعنی این نوع دوخت رو، این قاپک رو حتما تمرین بکنن. اما اگر نتونستن تمیز در بیارن ناراحت نباشن، چون این نوع دوخت خیلی حرفه‌ای هستش و نیاز به تسلط خیلی زیادی داره. ولی خیاط هایی که مدعی هستن و فکر میکنن خیلی ساله که دارن کار میکنن و تسلط خیلی زیادی روی کار دارن، حتما این دوخت رو تمرین بکنن و ببینن که میتونن گوشه های این فیلتاپ رو تمیز در بیارن. کلا میتونن این رو به اون شکلی که من داخل تصویر دارم نشون میدم تمیز و سکه‌دار در بیارن. آزمون خیلی خوبیه برای خودتون که خودتون یه محک بزنید. حالا اینی که دوختم رو میبرم اتو میزنم، بعد میام بستای جا دکمه و مادگیشو در میارم. اتوش زده شد، میبینی یه خط نیم سانتی خیلی خوشگل شما فقط داری اینجا میبینی. حالا این قسمت هنوز ما سجافیم، یعنی به پیش کار دوخته نشده. این تکنیکا رو که یادتونه برای دوختای 2 سانتی، 3 سانتی، 4 سانتی در پستای قبلی آموزششو گذاشتم. میام از لبه فیلتابی که دوختم 3 سانت
میام این طرفتر اینها رو با هم دیگه مباس میکنم، این لبه های فیل تاب رو، و دوختم رو 3 سانتی میزنم میرم جلو. حتما پست‌های قبلی رو نگاه کنید، حتما تک تک این تکنیک ها خورده خورده بهتون آموزش داده شده. شما فقط کافیه اینها رو به هم دیگه جمع بزنید و مجموعه این آموزش ها رو به کار بگیرید. از این بالا چیز حدود 5 سانت یا نهایتا 6 سانت میام پایین، یه علامت میزنم از بالا از سمت یقه اومدم پایین. خب یعنی از نوک فیل تاب 5 سانت اومدم، 6 سانت اومدم پایین. بعد یه 8 سانت میام پایین، دوباره یه 8 سانت میام پایین. سعی کنید 8 سانت بیشتر فاصله ندید، بین 6 الی 8 سانت کافیه. یعنی فاصله بین دکمه‌هاتون در واقع همینقدر میشه. ببینید این پایینم 6 سانت بود، یعنی یه دونه مادگی اینجا میخوره، دقت کن قشنگ، یه مادگی اینجا میخوره، یه مادگی اینجا میخوره. بعد سعی کنید قبل از اینکه این بست ها رو بزنید مادگیتون رو زده باشید، چون اینجوری راحت‌تر میره زیر چرخ مادگی. اگر بست ها رو بزنید دیگه نمیتونید مادگی بزنید. اینا میشه تمام مادگی. من الان میزنم، فقط خطای منو اشتباه نکنید. بین این مادگی اون خطایی که اول زدم اینجوری بست زده میشه به این حالت. دقت کن ببین سرقائمه رو یادتونه دیگه، تو کلیپ‌های قبلی یاد دارم که چطوری سرقائمه بزنید که چرختون جلو عقب نشه. یعنی اصول اصلی سرقائمه زدن رو گفته بودم. به صدای چرخ دقت کنید. خیاطی که این صدا از چرخش در نیاد یعنی داره بد کار میکنه. اینو الان من یه اتو میزنم، بعد سجاف کشی میکنم. من از قبل یه دونه دوخته بودم. این میشه نتیجه دوخت آپک مخفی فیل تابی. دقت کنید اینجا مادگیاش میخوره و دکمه ها میره این زیر قرار میگیره، که حالا آموزش کاملترش در کلاس 15 مجازی براتون گذاشته شده. قطعا از این آموزش خوشت اومد و کیف کردی و میگی از این به بعد روی لباسام انجامش میدم. ولی این نکته رو دقت کن، اگر خوب تبلیغات نکرده باشی و خودتو خوب به مشتری معرفی نکرده باشی و مشتریای خوبی رو جذب نکرده باشی، قطعا مشتری ارزش این کارتو نخواهد دونست. درسته کار خوب انجام میدی ولی پول خوب بابتش در نمیاری. هنرجوهایی که کلاس 10 و 7 رو شرکت کردن حتما برای من کامنت بذارن که چه تأثیر روی کارشون داشته و چقدر به درآمدشون اضافه کرده.